بسم الله الرحمن الرحیم. در وب دیزاینینگ 2 دولسم لکچر دویم ویدیو تا راغلاست. قسمی که در ویدیو اولی لکچر 12 ما درباره get and set متد بازی از get and set متد jQuery گپ زدیم. در این بخش دومیش درباره add and remove متدای jQuery گپ میزنیم. یعنی که چطور میتونیم و توسط کدام متدای jQuery میتونیم که بعضی از چیزها را در کانتنت HTML اضافه کنیم یا کم کنیم بدون از اینکه پیش توسط گیت اگر فکرتون باشه ما مکمل محتوای یک الیمنت گرفته میتونستیم و توسط ست مکمل محتوایش ما ست کرده میتونستیم که محتوای پیشیش گم میشد. یعنی اگر اینجا بیاییم در این پیج، یعنی ببینید وقتی که ما پیج ریلود میکنیم در داخل این پاراگراف ببینید نوشته از این پاراگراف this is yesterday پاراگراف. اگر ما set text بٹن میزنم این سبب میشه که نوشته یا تکست پاراگراف تغییر شود، ولی نوشته که دی آلردی وجود داشت و کاملا پاک شد، گم شد. ولی اگر ما بخوایم ما میتونم که به همین نوشته سابقه یک چیز اضافه کنم یا پسش یا پیشش که او را ما توسط add متدای jQuery کرده میتونیم. So how to do that? Let's just see. ما اینجا آمده در پالوی از یک بٹن دیگه را میخوایم بسازم و همی کار توسط از او انجام بدم. So in here I'll just create another button and make it for example add text و برای یک ID میتونم ID ازی باشه add text for the add text. If I save this and refresh this ما میخوایم وقتی که بالای از یک تکست بٹن ما کلیک میکنم در پاراگراف اول یا دوم یا در دو پاراگراف هر جایی که بخوایم یک چیز اضافه شوه، نه که مکمل نوشتهش پاک شوه و نوشته نو بیا قسمی که با ست تکست میاد که نوشته گذشته کاملا پاک میشه. این را نمیخوایم. میخوایم که در آخری از این پاراگراف اول یک چیز ما اضافه کنم. فرضاً یک نوشته را ادامه بدم که در همین پاراگراف شمار شود، در همین پاراگراف حساب شود و این پاراگراف ادامه داشته باشه. So for that ما اولا کلیک ایونت از این بٹن هندل میکنم و بعدا توسط یک متد jQuery که adding میکنه این کار انجام میدیم. So first of all ما در آخر آمده و اینجا اولا این بٹن خود توسط jQuery select میکنیم. I want to select it through the ID و ID is yes add text and I want its click event to handle. click eventش هندل میکنیم. وقتی که بالایش کلیک میشه چیزی که در بادی از این anonymous فانکشن است باید رن شود و در بادیش ما چی میخوایم کنم؟ ما میخوایم که پاراگراف اول سلکت کنم و با نوشته از یک چیز اضافه کنم. So to do that I'll just have to select it using the ID از P1 است. خب قسمی که ما در لکچرهای پیش تاکید داشتم ما اینجا تنها و تنها مشخصا همون کنترل یا متد بر تشریح میکنم. شما دیگه چیزا را با دیگه درسای گذشته یک جای کنین و یک چیز خوبتر ساخته میتونین. یعنی ضرور نیست که ما وری همیشه ایدی را سلکت کنین و ما وری همیشه همون یک پاراگراف را سلکت کنین. شما این کنترل ها را با دیگه الیمنت ها ترای کنین، با دیگه کنترل ها ترای کنین و با چیزا را اضافه و کم کنین و سلکتر را تغییر بدین. فرضاً گروپ سلکتر سے استفاده کنین، الیمنت سلکتر استفاده کنین، کلاس سلکتر و به شکل با ملتیپل چیزا شما این تاثیر دیده میتونین. تنها با یک پاراگراف ضرور نیست. یعنی که اگر من را الیمنت سلکتر میکنم که میگم با کل پاراگراف های چیز اضافه شه I can do it، ولی ما چون میخوایم که تاثیرش تنها بالای پاراگراف 1 باشه ما آیدی هم پاراگراف سلکت میکنم. آری پاراگراف اول سلکت کردیم زیر کلیک ایونت از این بٹن چی میخوایم کنم با این پاراگراف؟ میخوایم که پشت سرش یک چیز اضافه شود و او کدام متد jQuery است؟ با نام append ما یک متد داریم. append یعنی که با آخری از این در کانتنتش یک چیز اضافه کردن. ولی هر چیزی که اضافه میخوایم بکنیم در داخل زیر تکست ما نوشته کرده میتونیم. او میتونه پلان تکست باشه، مثلا نیو تکست به این شکل. If I just save it and refresh it ببینید وقتی که بالازی کلیک میکنم دی آخرش اضافه میشه نیو تکست. نوشته که دی پیش وجود داشت و در جای خودش است ولی با ای اضافه میشه append میشه that is adding a text. این هر چیز میتونه باشه. فرضاً اگر اینجا سپیس ما میتونم میره سیو میکنم ریفرش با سپیسی اضافه میشه. فرضاً اگر ما بخوایم برای فارمتینگ میتونم let's just say را بولد میکنم و بی تگ بسته میکنم save and refresh add text bold اضافه میشه به شکل ما اضافه کرده میتونم.
append در آخر یک element select شده چیزی که داخلش باشه اضافه میکنه. و اگر ما فرضاً بخوایم که پیش از این نوشته کنم، باز ما یک متد دیگه داریم با نام پریپند، یعنی را من کاپی میکنم به خاطر که همین چیزا میخوایم و اینجا پیست میکنم. میگم که با همین پاراگراف اول پیش چیز اضافه شده، اینجا تنها از بجای append من نوشته میکنم prepend and I'm not sure if it is a single P or double P. single P شاید باشه. for example اینجا من نوشته میخوایم بکنم که hello all and if I save it and refresh it, add text, here we have it. hello all bolded در اول اضافه میشه، بعدن چیزی که در امو پاراگراف وجود داشت و در آخرش نیو تکست. اینجا اگر فرضاً بخوایم بعد از یک کمی سپیس بتم، سپیس اینجا تا که اینجا ما سپیس داشته باشیم. This is the original text. If I click on add text, prepend function prepend method jQuery سبب میشه که پیش از این پاراگراف سلکت شده این متن اضافه شه و append method سبب میشه که بعد از این پاراگراف اضافه شه. That is the append and prepend methods. با می ترتیب ای append و prepend متد ها معمولا با یک قسم چیزا کار میکنه وای که یک محتوای خاص دارن. مثلا پاراگراف که یک نوشته داره، با نوشته پشت و پسش یک چیز اضافه میکنه، و یا مثلا let's just say یک لیست باشه. مثلا من یک لیست جور میکنم، make it a list here. یک order list باشه OL و دی بازی از لیست آیتم ها باشه. for example sports لیست آیتم دیگه باشه for example games لیست آیتم دیگه باشه for example movies. به این شکل برای ما یک آیدی مشخص هم میتونم، آیدی ازی باشه my list. save and refresh. for example I have this list 1 sport 2 games 3 movies. حالا میخوایم که در آخر از این یک لیست آیتم دیگه اضافه کنم، مثلا بوکس. این را میخوایم اینجا داشته باشم. بعد از این که ما بالای این بٹن کلیک میکنم، این بٹن خود این کار میکنه. نه ببینید هر بار که ما بالش کلیک میکنم این سبب میشه که اون چیزا append و prepend شوند. حالا میخوایم که همین بٹن در این لیست هم یک چیز اضافه کنه. so what I'll do وقتی که بالای این بٹن ما کلیک میکنیم، حالا میخوایم که لیست خود سلکت کنم توسط آیدیش، ID of my list, and then I want to append an item. वो item چی است؟ یک لیست item است. so I'll just make it li open and li close و در داخل لیست item ما نوشته میکنم for example books. if I save and refresh my page, see this add text در چهارم books میاد، فرضاً add text در پنجم باز بوکس میاد. یعنی که او append سبب میشه که الی اضافه شه. یعنی مثلا این مثال از را داره که الی ما اینجا کاپی کنم و در آخری از این لیست اینجا پیست کنم. یک بار پیست میکنم یک بار میاد، دو بار پیست میکنم دو بار میاد و الی سبب میشه که شماره تغییر بخوره. با همین ترتیب اگر پریپند میکنم در شروعش پیش از پورت برای ما اضافه میشه. So that is using append and prepend methods of jQuery ما میتونیم که با یک قسم element های HTML کنتنتش اضافه یا کم کنیم با محتوای پیشش که محتوای پیشش گم نشه. set method با set method اینی تفاوت داره که set مکمل محتوای پیشش از بین میبره و چیزی که نو دادیم او set میکنه، ولی append و prepend با محتوای پیشش اضافه میکنه. با می ترتیب ما میتونیم یک دو تا متد دیگه هم داریم با جز از append and prepend که عبارت از after and before هستن. این چی میکنه؟ after inserts content after the selected element، یعنی بعد از یک element مشخص اگر ما بخوایم content اضافه کنیم، و یا before پیش از او اگر ما بخوایم. مثلا این عکس ما دارم، بعد از یک عکس اینجا ما میخوایم که یک content نو داشته باشه، مکملا content نوشته میکنیم اینجا. so how can I do that؟ ما داخل همی کلیک ایونت همی بٹن اد تکست را خودی کارا میکنم، یعنی پیش بعد از اینکه او کارا میشن این کارا انجام شود که ما میخوایم که اولا عکس خود سلکت کنم and that was my img id ازی توسط idش سلکت میکنیم id of my img. میخوایم که بعد از این img یک ایتم دیگه را انسرت کنم، هر چیزی که باشه. so what I'll just make it after. Now, whatever you write inside this after method will be added. For example, ما simple text نوشته میکنم. ای باشه for example after text.
به این شکل. if I just save and refresh add text اینجا ببینید بعد از یک اینجا است اینجا after text اضافه می. اینجا شما ممکن یک تگ نوشته کنین هر چیزی که میخواین میتونید یک عکس دیگه اینجا نوشته کنین img تگ ممکن باشه. مثلا ما یک بی تگ نوشته میکنم تا که یک بولد تکست داشته باشم و اینجا نوشته کنم که next. if I just save and refresh add اینجا برای ما میای next. با می ترتیب توسط before method ما میتونیم که پیش از یک element هم یک چیز اضافه کنیم. مثلا این را کپی پیست کردم و متد تغییر میتونم از after به before. میخوایم که before پیش از هم یک ما داشته باشم یک نوشته را. let's just say این نوشته باشه previous به شکل. ریفرش. حالا ما چیزی نداریم. وقتی که بالای تکست کلیک میکنم ببینید پیش از یک برای ما previous add میکنه و بعد از یک برای ما next add میکنه. that is the add methods. توسط add method های jQuery ما این کارا را کرده میتونیم. append, prepend, after and before. با می ترتیب ما بعضی از remove method ها را در jQuery داریم که میتونیم یک element و یا content یک element محو کنیم، پاک کنیم یا از بین ببریم. مثلا let me just say که ما میخوایم که مکملا یک element را remove کنم. first of all ما برای یک بٹن را جور میکنم تا که زیر بٹنی کار انجام شود. I'll create a button and make it remove and I'll give it an ID. for example remove it ایدیش باشه. اولی اولا اینجا بٹن را سلیکت میکنیم و کلیک ایونتش هندل میکنیم. فرضاً باشه ID remove it. این وقتی که بالای ایزی بٹن کلیک میشه در داخل ایزی فانکشن کودی که داریم باید رن شود. that's this one. refresh remove. میگم وقتی که بالای ایزی ما کلیک میکنم remove let's just say که ما میخوایم این عکس remove شود، عکس از بین بره. یا مثلا این لیست که داریم این لیست باید remove شود، از بین بره. so how can I do that? I'll have to select that using its ID. ID list ما چی بود؟ my list and I want it to remove. That's it. Save and refresh. If I click on remove so that should remove it. Am I writing it correctly? درست نوشته میکنیم. existing HTML elements. remove the selected element and its child elements. So it's alright. Here we have a problem. This is remove by E باید باشه not by O. remove spell list ما درست است انشالله. if I just refresh it and click on remove ببینین او list از بین میره. نه تنها لیست بلکه هر المنتی که ما اینجا برش سلکت میکنیم و پشتش remove نوشته میکنیم او را از بین میبره. that is what it do. مثلا اگر یک مثال دیگه را داشته باشیم ما یک کاری میکنم که این لیست خدا یا مثلا این دو پاراگراف اولی خدا در داخل یک div ما میمانم تا که فرقش با empty function هم دیده بتانیم. یا را ما گرفته در داخل یک div element میمانم و برای زی div element ما for example یک کمی background color میتم background color ای باشه let's just say gray تا که همون ساحهش ما دیده بتانیم و and that's یک کمی wet هم برش میتیم height نی بلکه wet تیزی باشه for example 20% of the whole page and then height یازی باشه let's just say 50 pixels. if I just save and refresh it here I have it. این رقم اضافه میکنیم 80 باشه. refresh این ما داریم or I might want it to be 150 pixels. refresh this is it. یک div element ماست. در داخل div ما یک پاراگراف دارم دو پاراگراف دارم و اینجا یک
input field داریم یا text field داریم. ولی اگر ما با این div خود یا ID بتوم جلسه have an ID and that is my div ای را سلکت میکنیم و میخوایم که ریموو کنیم. ببینید از باجای لیست مالی نوشته میکنم my div باید ریموو شود. select refresh. وقتی که بالایزی کلیک میکنیم مکمل div ریموو میشه و در داخل از او div چیزایی که وجود داشتن پاراگراف و تکست فیلد و هم با او از بین میرن، گم میشن. این کار ریموو است. ولی اگر ما بخوایم که تنها این div ما یا ایلیمنتی که سلکت کردیم تنها چایلدش از بین بره، خود div از بین نره، خود الیمنت از بین نره، چیزی که داخلش از او از بین بره، باز از بجای remove ما empty function رو کار empty method رو کار میکنیم. now let's see remove div در جای خودش هست، همو height داره، همو width داره، همو color داره، ولی در داخلش child element ها که بودن پاراگراف و دو تا پاراگراف و یک تا text field و پاک شدن، گم شدن. that is the empty method. so through the remove in empty method we can get rid of the elements itself or the content of an element. That is how it works. Next we have some jQuery CSS classes and to that I'll get to in the next lecture. ایره در لکچر بعد انشالله میخوانیم. برای این لکچر نقدر